دوباره به شما بیننده های خوب ما. امید است که خوب باشین و جور و صحتمند باشین. در هر گوشه از دنیا که قرار دارین یک تن سالم داشته باشین و زندگیتان سرشار از خوشی ها باشین. خب من امروز میخوایم که نودول جور کنم که نودول بخشی از غذای چینایی میشه که ما مورد ضرورت قبلا اینجا آمده کردم و ماندم که میگو و گوشت خرچنگ است و نودول است. دیگه یک عدد پیاز گرفتم، 2 عدد مرچ دلمه گرفتم و 3 عدد مرچ تازه گرفتم و به این مقدار باینجان گرفتم. خب شما دیدین که نودول از مو آماده شد و من را کشیدم به این شکل. دیگه بریم ببینیم که این چه قسم آمده و
خوشمزه یا نمده؟ بسیار خوشمزه معلوم میشه دیگه. نگاره دوستا دیگه ببینید که نودل ما آماده شد. بسیار خوش رنگ و خوشمزه و اما دلکش که ما بخی عودان جمع میشه در او دیگه منتظرش مونده نمیتونیم. بریم دیگه ما نودل بخوریم ریحان خانم. دیگه ببینیم که مزهش چطور است دیگه دوستا. خب ما غذای ما آماده شد دیگه. ما امروز بسیار زیاد مصروف بودیم و دویش و تپیش زیاد بود دیگه. بعد از اون دویش و تپیش امروز همین غذای خوشمزه و لذیذ و همین چای دیگه شاید دم ما راست کنه دیگه. دوستا شما دیدین که ما غذا را آماده کردیم. امیدواریم که شما از این رسیپی ما یک چیز یاد گرفته باشین و دیگه ما غذای خود میخوریم و میبینیم که مزهش چطور است و شما بیننده باشین دوستا. خب ریحان خانم شروع کن ببینیم که مزهش چطوره دیگه. مزهش تو نوش جان کو ما پختک داموره خودم پختن نشاید زیاد تفاوت نیه دیگه. اینا تو بگی که دوستا خممده خوشمزه یا نمده ولی دوستا بگی. دوستا خیلی خوشمزه آمده، خیلی خوشمزه آمده دیگه. شما 100% این غذا را ترای کنید و بسیار خوشمزه میه. بسیار غذای هلتی است و ضرر زیاد هم نداره دیگه. سیفود هستن و گوشتی این گوشتی مایگوست که پرون است دیگه. دوم ما گوشتی کراب داریم که به نام گوشتی خرچنگ است. این بسیار هلتی است. گوشت سفید است دیگه. کلا برای صحت تانم خوب است و خوشمزه میه و 100% شما از خوردنش لذت هم میبرین. حالا دوستا دیگه واقعا دیگه که خوشمزه میاد دیگه. البته گفتن میتونیم بگیم که بعضی دوستا که است خوش نداره یا نمخوره به خاطر که در افغانستان دریا نداشتیم از این چیزا نبود دیگه. خواستم که اشتکا که اینچ کلان شده شه و به دنیا آمده شه دیگه. از این چیزا واقعا زیاد خوش داره و زیاد برش فایده هم داره دیگه. دوستا میتونین برای اشتکایتان خواستم که اسکول ماره مکتب ماره دیگه میتونین بلدش جور کنین و خیلی خوشمزه اونا زیاد خوش کنین. آره دیگه دوستا دیگه تا تایید همراه از ما بودین. تشکر از تک تکی شما دیگه. خدا حافظ شما. خدا نگهدار. آره دوستا امیدوارم که در پناه حق باشین دیگه. چینل ما را لایک شیر سابسکرایب یادتان نره دیگه. امیدوارم که بازم تکرار میکنم که شما هم از برنامه ما لذت برده باشین دیگه. وقت خوش ایام به کامتان باشه. پهلوی فامیلتان خوش و خوشحال باشین و یک زندگی آرام و لذت بخش داشته باشین.